بالاخره نفرینی که اونتاش ناپیریشا بر روی آجر نوشته های این نیایشگاه ایلامی کرده بود اتفاق میافته. توی این 3250 سالی که از عمرش گذشته حتی 1 سانت هم نشست نکرد. درود به همگی، امیدوارم که حالتون خوب باشه. خوش اومدید به کانال. بعد از یه مدت نسبتاً طولانی برگشتیم. باز این مدت درگیر ساخت ویدیو بودم و نتونستم ویدیویی بذارم. امروزم در استان خوزستان هستیم. دیشب اومدیم اینجا روستای خماس نزدیک چغازنبیل. بریم با هم دیگه این سازه قدیمی رو ببینیم. منتظر الان یکی از دوستان هستیم که بیاد و با هم دیگه بریم. سارام در حال آماده شدن هست. علی هم با دوستش از دسفول اومده با موتور. من نمیدونم این سرما. سلام. سلام. بچه های دسفول، درود بر شما سارا خانم. صبحتون بخیر باشه. شرجیه شرجی. وای چقدر سرد صندلی‌ها. ساعت 6:57 صبح. ایلام از کهن‌ترین تمدن‌های شرق باستان و مردم آن از ساکنان بومی ایران در خوزستان و فارس بودند. این دو بخش جغرافیایی قلب تپنده تمدن بزرگ ایلام به شمار می رفتند و شاهان آن خود را شاه شوش و انشان می نامیدند. ایلامی ها نخستین حکومت رسمی ایران را بنیان نهادند. حکومتی که با وجود تمام کشمکش های سیاسی و فرهنگی با همسایگان قدرتمند خود بیش از 2000 سال ایستادگی کرد و تا روی کار آمدن شاهنشاهی هخامنشی پایدار ماند. صبح ما اومدیم اینجا، اینقدر هوا مه بود و غبار بود نتونستیم تصویر خوبی بگیریم. یعنی چند تا تصویر هوایی گرفتم، دیگه زمینی چیزی نگرفتیم. برگشتیم حالا باز میبینم خیلی فرقی نکرد. حالا بهتر شده ولی اونطوری که باید نیست. سارا نظرت چیه؟ شانس ما این همه راه اومدیم از دیروز از صبح زود مه شده شدید. حالا امیدوارم که بهتر بشه. داریم نزدیک میشیم به یک بنای ایلامی، بنایی که 3250 سال قدمت داره و یه چیزی حدود 700 سال قبل از ارگ پارسه ساخته شده. زیگورات چغازنبیل اولین بنای ثبت شده جهانی در ایران در فاصله 40 کیلومتری جنوب شرقی شهر شوش قرار گرفته. بنایی که به دست اونتاش ناپیریشا پسر هونبان، یکی از قدرتمندترین پادشاهان ایلامی، در نزدیکی رودخانه دز ساخته شده. به دلیل وجود معابد و نیایشگاه‌های متعدد در این محوطه، این مکان به شهری مذهبی و آیینی تبدیل میشه. چغا در زبان لری به معنی تپه و زنبیل به معنی سبد است. نامی که مردم محلی به دلیل شکل تپه قبل از کاوش‌های باستانی روی این محل گذاشتند. اما در اصل نام این شهر اونتاش ناپیریشا یعنی شهر اونتاش ناپیریشا است. آشوری‌ها به این شهر دور اونتاش می‌گفتند. انگیزه ساخت شهر اونتاش ناپیریشا اقدامی بلند پروازانه از سوی اونتاش ناپیریشا به افتخار چند ایزد و ایزدبانوی گوناگون از بخش‌های فرودست و فرادست ایلام برای تأکید بر لقب شاه انشان و شوش بوده که از شاهان پیش از خود به ارث برده. شاه ایلام قصد داشت با احداث رقیبی برای شوش که در آن زمان تحت نفوذ شاهان کاسی بابلی بود بر قدرت سیاسی خود تأکید کند.
زیگورات چغازنبیل یه بنای مربعی شکله که طول اضلاعش 105 در 105 متر هست. ارتفاع این بنا 52 متر بوده که الان 25 مترش بیشتر باقی نمونده. یکی از شگفتی‌های این سازه اینه که بعد از 3250 سال هیچ نشستی نکرده، حتی 1 سانت هم نشست نکرده این بنا. و این هم دلیلش به خاطر این بوده که طبقاتی که اینجا ساخته شده 5 طبقه‌ای که داشته روی هم ساخته نشده و هر طبقه از کف زمین اجرا شده. یعنی طبقه اول از کف زمین، طبقه دوم باز از کف رفته تا طبقه دوم، سوم همینطور تا طبقه پنجم. دهه 30 بود که رومن گریشمن میاد این تپه رو شناسایی میکنه و فکر میکنه که اینجا یک آرامگاه باستانیه و به همین خاطر یک تونل حفر میکنه تا مرکز این تپه و همونجا مشخص میشه که این آرامگاه نیست و یک بنای باستانیه و همونجا بود که میفهمه تمام طبقات این بنا از کف زمین ساخته شده. بنای زیگورات در 2 مرحله ساخته شده. قبل از اینکه طبقات بنا ساخته بشه، یک سازه مربعی شکل با حیاتی در وسط بوده که در اطراف اون اتاقها و 2 معبد برای این شوشیناک قرار داشته. در مرحله دوم، طبقات زیگورات از کف زمین به صورت مجزا به بنا اضافه شده و اتاقها و حیات مرکزی مسدود شده. در کاوش‌های باستانی در این اتاقها 700 گلمیخ و لوله‌های شیشه‌ای به دست اومده که به صورت اوریب در پنجره‌ها و درهای این زیگورات برای تأمین نور فضای داخلی به کار می‌رفته. هرم اصلی در مرکز 3 باروی خشتی و آجری ساخته شده که در هر قسمت بناها و معابدی برای پرستش خدایان وجود داره. عمده مصالح استفاده شده در این بنا خشت هست که بیشتر در مغز بنا و برای نمای زیگورات از آجرهای پخته شده استفاده شده. فاصله بین زیگورات و دیوار درونی محدوده طواف نامیده میشه. این محدوده کاملاً با آجر فرش شده و زائران این شهر در این بخش به دور زیگورات میچرخیدند. در ورودی درگاه‌های زیگورات مجسمه‌هایی از جنس گل پخته لعابدار وجود داشته که فقط یک مجسمه گاو کوهاندار و شیردال در کاوش‌های باستانی کشف شده. این مجسمه‌ها در موزه ایران باستان و هفت‌تپه موجود است. مهمترین بخش زیگورات یعنی کوکونوم در بالاترین طبقه بنا ساخته شده که طبق کتیبه‌ها با آجرهای لعابدار سبز و آبی تزیین شده بوده. مکانی که شاید فقط کاهنان بزرگ حق ورود به اون رو داشتند. کوکونوم یا نیایشگاه ارشد در 4مین طبقه قرار گرفته که متعلق به خدایان ناپیریشا و این شوشیناک بوده.
در اینجا برخلاف زیگورات‌های میان رودان، زائر یا کاهن بزرگ نمیتوانسته مستقیم به کوکونوم راه پیدا کنه. یعنی دسترسی به طبقه‌های بالا از جهت‌های مختلف زیگورات انجام می‌شده. روشی که در تمدن ایلام برای رسیدن به درگاه خدایان مرسوم بوده. توی بنای چغازنبیل بیشتر از 5000 تا آجر کتیبه دار کار شده که الان دارید تعدادش رو می‌بینید که توی همه اینا اسم اونتاش پیریشا آورده شده. در اینجا اونتاش ناپیریشا بر روی آجرهای زیگورات نوشته: من اونتاش ناپیریشا پسر هومبان نومنا پادشاه انشان و شوش این بنا را احداث کرده و به این شوشیناک و ناپیریشا ایزدان این مکان مقدس پیشکش کردم. هر کس که به خود اجازه دهد به دیوار حرم تیر بیاندازد، آن را سوراخ کند و دروازه های آن را به آتش بکشد، عصای سلطنتی ناپیریشا، این شوشیناک و کیریریشا بر سرش فرود آید. نام 24 خدا در آجر نوشته های چغازنبیل دیده شده که تا امروز 12 معبد برای 12 خدا در این محوطه باستانی کشف شده. الان دارم یه تصویر میگیرم از طلوع ما از پشت زیگورات چغازنبیل. نمیدونم الان مشخصه ما سارا؟ خیلی قشنگه واقعا. اون طرف هم که خورشید غروب کرد، از این طرف ماه طلوع، خیلی بی‌نظیر بود. صبح روز دومه، امیدوار بودم که امروز دیگه مه نداشته باشیم، بریم یه سری تصاویر تر و تمیزتری از زیگورات براتون بگیریم که نشد. صبح بلند شدیم کلا مه بود، 2 متری هم نمیشد ببینیم. دیگه کارش نمیشه بکنیم. بریم چند جای دیگهش از زیگورات مونده، اونا رو هم بهتون نشون بدم، یه سری توضیحات رو هم بهتون بدم و بریم سراغ هفت. این قسمت هم حوضچه آبگیر بوده که آبی که توی شهر دورونتاش موقعی که بارندگی می شده از این قسمت خارج می شده. اون زمان ببینید همچین سازه ای رو درست کردن برای خارج کردن آب. این سازه آبی در باروی سوم شهر قرار داره. با توجه به شیب طبیعی کل محوطه به سمت جنوب غربی و محل این سازه، این احتمال بیشتر میره که این تأسیسات برای جمع‌آوری و خروج آب بارندگی درون شهر بوده تا هم مانع تخریب بناها بشه و هم آبی رو که به واسطه ریزش بر سر معابد مقدس شده برای تشریفات مذهبی جمع و استفاده بشه. در خود بنای زیگورات و این سازه آبی از قیر به عنوان عایق همراه با ملات استفاده شده.
ایلامی‌ها جزو اولین تمدن‌های ایرانی هستند که قیر رو شناسایی می‌کنند و از اون به عنوان عایق در ملات و حتی ساخت ظروف استفاده می‌کنند. این قسمت هم یه جای پای حیوان هست که روی این آجر مونده. یه رد پا وجود داره، یه رد پای معروف که میگن رد پای بچه‌ای بوده زمانی که این خشتا هنوز خشک نشده بوده، روی این قسمت راه رفته. نمیدونم حالا اون بنایی که میخواسته این آجر رو بذاره چرا آجر سالم نذاشته اینجا یا برعکسش نکرده، حداقل رد پا نیفته روش، یا حالا یه دلیل خاص دیگه داشته. زیگورات رو از اینجا میبینید. این قسمت یه بنایی است که به کاخ آرامگاه معروفه. 5 تا آرامگاه توی این کاخ پیدا کردن. زیرزمینه، البته 14 تا پله میخورده میرفته پایین، حدوداً 4 متر تقریباً از اینجایی که ما هستیم پایین تره. تقریبا مشخصه این آرامگاه ورودیش اونجا هست. اینا همه بسته بوده، اینجا راه پله بوده میرفتن پایین. این هم یه تاق بوده اینجا که خراب شده. بعد از مرگ اونتاشناپیریشا فعالیت‌های ساختمانی در این شهر متوقف میشه و هیچ وقت به پایان نمیرسه. از آن زمان تا پایان دوره ایلام میانه، یعنی 1000 سال پیش از میلاد، از این محوطه به عنوان زیارتگاه و گورستان استفاده می شده. اما این سوال پیش میاد که چرا شهری که چندین سال یکی از بزرگترین مکانهای مذهبی آیینی ایلامیان بوده به یک باره به حال خودش رها میشه؟ سوالی که تا به امروز جوابی نداشته. بین سالهای 646 تا 645 پیش از میلاد آشوربانیپال پادشاه آشور به ایلام حمله میکنه و طبق سنگ نوشته هایی که از خودش به یادگار گذاشته تمام شهرهای ایلام رو با خاک یکسان کرده و تمام گنجینه های اون رو به غارت برده. اما امروزه محققان و باستانشناسان به این موضوع پی بردن که نه حمله آشور به اون شدت بوده که آشوربانیپال گفته و نه ایلامیان اونقدر ضعیف بودند که به کلی از هم بپاشند. کشف بیش از 300 گل نوشته اقتصادی در شوش و همچنین بنای نیایشگاهی نو برای این شوشیناک با آجرهای لعابدار در سال 625 تا 600 پیش از میلاد نشون از بازگشت وضعیت اقتصادی در ایلام به حالت معمول رو داره. سی و 33 سال بعد از حمله آشوربانیپال به تمدن ایلام، یعنی سال 612 پیش از میلاد، امپراتوری ماد و بابل با هم متحد میشن و قدرتمندترین و بزرگترین امپراتوری زمان خودشون یعنی آشور رو شکست میدن و از صحنه روزگار محوش میکنن. بالاخره نفرینی که اونتاشناپیریشا بر روی آجر نوشته های این نیایشگاه ایلامی کرده بود اتفاق میفته.
سال 68 توسط چند نفر یه غار توی استان لرستان کشف میشه که گنجینه بسیار بزرگی داخلش بوده. گنجینه مربوط به تمدن ایلام نو میشه. احتمال میدن زمانی که آشوربانیپال حمله کرده بسیاری از گنجینه های پادشاهی ایلام انتقال داده شده به اون غار. غار هم فکر کنم اسمش رو شنیده باشید، غار کلماکره. منتظر ویدیو بعدی باشید که میخوام بریم سمت لرستان و غار کلماکره. اومدیم هفت تپه، تقریبا یه 20 دقیقه‌ای با چغازنبیل فاصله داره. اینجا هم زمانی که داشتن یه جاده میکشیدن، حالا بهتون نشون میدم این جاده رو، خوردن به قسمتی از گور پادشاه ایلامی و همین باعث شد که بیان اینجا کاوش کنن. عزت الله نگهبان، پدر علم باستانشناسی نوین ایران، این قسمت رو حفاری کردن و کاوش کردن و تونستن آثاری هم اینجا به دست بیارن. زیگورات هم اینجا بوده که دیگه تخریب شده. این زیگوراتی که توی هفت تپه بوده از چغازنبیل هم قدیمی تر بوده. بریم حالا گور رو بهتون نشون بدم. زمانی که داشتن این جاده رو میکشیدن، سرپرستای شکر هفت تپه برخورد میکنن به یه سازه باستانی. این قسمت دقیقا اطلاع میدن به باستانشناسا و عزت الله نگهبان هم میاد برای بررسی و این گور باستانی رو پیدا میکنن. گوری که میبینید اتاقک درش پلمب هم بوده ولی چیز خاصی داخلش پیدا نکردن. این تاقی هم که اینجا میبینید قدیمی ترین تاق جهان هست که توسط ایلامی ها ساخته شده. این قسمت ورودی بوده. تخت سنگ هم روش بوده. آرامگاه هم که اینجا بود. اومدیم موزه هفت تپه، اینجا رو هم ببینیم بهتون نشون بدم. گفتم آثار چغازنبیل هم خود هفت تپه توی این موزه هست تعدادش. این هم یکی از شیردادهایی که در ورودی یکی از درهای چغازنبیل بوده. این لوله های شیشه‌ای هم به عنوان پنجره توی چغازنبیل استفاده می شده که نور رو از خودش رد کنه. می‌بینید هر کدومش هم یه رنگ خاصی است با یه طرح زیبا که حالا بعد از این هم مدت دیگه متاسفانه خراب هم شدن. حالا یه تعدادش اینجا هست ولی پنجره به همین شکل بوده. لوله های شیشه‌ای رو به این صورت کنار همدیگه می‌ذاشتن و نور از روی اینا رد می شده و داخل حالا اون بنا و اون کوکونویی که بالا بوده روشن می شده. و یه سری گلمیخ که اینم باز توی بنای چغازنبیل کار شده بوده. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید.
ما از اینجا دیگه میریم سمت لرستان. منتظر ویدیو بعدی باشید. ویدیو بعدی از غار کلماکره هست، غاری که یکی از بزرگترین گنجینه های تاریخ داخلش بوده. سابسکرایب، لایک کردن، کامنت و اینا یادتون نره. خیلی خیلی حمایت میکنید از ما با این کاری که انجام میدید. دمتون گرم. تا ویدیو بعدی، بدرود.